این یک فیلم کاملا خصوصی و شخصی است که برای شما رهبر عزیزم تهیه کردم. من محمد اصغرینیا هستم، مدیر مسئول نشریه حرکت دهندگان، اولین نشریه تخصصی تفکر در ایران، و قبل از این هم از شاگردان استاد رام الله بودم. به همراه من دو نفر دیگه هم در زندان امنیتی 209 دستگیر شدند و ماها در سلول انفرادی بودند و زمانی آزاد شدند که به تخریب استاد، وارونه نمایی، تحریف واقعیت ها و در واقع سیاه نمایی دست زدند. اونها به من پیشنهاد دادند که اگر با اونها همکاری بکنم، اونها به من در دادگاه کمک خواهند کرد و در واقع یک حکم منع تعقیب از دادگاه برای من خواهند گرفت. حتماً طی جلسات متعددی که داشتم و تحت فشار قرار گرفتم، به هر حال قبول کردم که با اداره ادیان همکاری بکنم. اداره ادیان به من گفته بود که باید بر علیه استاد الیاس یک شکایت بکنم، یک شکایت خصوصی، و در اون قید بکنم که ایشون کلاهبردار و فساد مالی داره. من هم این کار رو انجام دادم، یه شکایت‌نامه نوشتم و به اداره ادیان دادم. به می گفتن که در رابطه با خانواده استاد یک سری اخبار دروغ رو بین جمعیت الیاسی منتشر بکنم. اون کار رو هم انجام دادم متاسفانه و به همین منوال می گذشت، در واقع شایع پراکنی و تحریف واقعیت ها، و متاسفانه من تمام این کارها رو انجام دادم. یکی از ماها که در واقع اون هم با ما همکاری میکرد، در یکی از برنامه‌های شب‌های رمضان بود فکر می‌کنم شرکت کرد و خب اونجا هم به تحریف واقعیت‌ها و دروغ‌هایی که استاد الیاس نسبت می‌داد شرکت کرد و شروع کرد به تحریف واقعیت‌ها، ولی به شدت، جوری که اداره ادیان وقتی از من سوال کرد در رابطه با این برنامه و نظرخواهی کرد از من، من بهشون گفتم که لزومی نداشت که این برنامه انقدر به دروغ آغشته بشه، چون مشکل ساز خواهد شد. مثلا یکی از دروغ‌ها این بود، ایشون مدرک مهندسی نداشت ولی خب زیرنویس میومد برای ایشون که خب پژوهشگر، محقق، مهندسه. و جالب جو بود که من دو سه جلسه بعد از آزادی از زندان امنیتی 209 با استاد الیاس داشتم و خود ایشون هم داشتند بعضی از سیاست های اداره ادیان رو انجام میدادن به خاطر اینکه حکم احتمالی اعدام برای شاگردان یا برای هم خانوادهشون رو ملغا بکنند. یکی از ماها که با اداره ادیان همکاری میکرد از صدای جمعیت الیاسین، اون افراد فعالشون، حتی صداشون رو ضبط کرده بود، به طور ناگهانی از کشور خارج شد و پناهنده شد. فکر میکنم علت اصلیش هم فشارهایی بود که اداره ادیان بهش آورده بود و در حال حاضر سخنگوی جمعیت الیاسین در خارج از کشور و به طور مرتب با رسانه‌های بین‌المللی من جمله VOA ارتباط داره و در حال افشای روش‌ها و تحریف واقعیت‌هایی که از طرف اداره ادیان می‌شد و توطئه‌هایی که اداره ادیان بر علیه استاد الیاس و جمعیت الیاسین کرده، در حال افشای اونهاست و به طور مرتب داره افشاگری می‌کنه. من با یه شخصی ارتباط داشتم در اداره ادیان به نام آقای مجتبایی. من حدود یک سال و نیم هست که با آقای مجتبایی در ارتباط هستم و واقعا کمتر کس رو دیدم که مثل ایشون دروغ بگه و تحریف کنه واقعیت ها رو. مشکل اینجاست که تمام این دروغ ها، تمام این تحریف واقعیت ها از چشم آقای مجتبایی چیزی نیستند. علتش هم اینه که خودشون گفتن به من که یک سری احکام ثانویه هست که به ما اجازه میده دروغ بگیم و در بعضی از موارد مشکلی نداریم که دروغ بگیم. این رو خودشون اعلام کردن به من و متاسفانه
مردم همین دروغ‌ها رو از چشم وزارت اطلاعات می‌بینند و فکر می‌کنم اینجا حکومت اسلامی و اسلامی که مظلوم واقع میشه از این طریق و افراد مثل آقای مشتبایی در واقع اسلام رو سپر خودشون قرار دادند. این فیلم رو من به این قصد تهیه کردم که کل این واقعیات رو به اطلاع شما برسونم و بدونید که اداره ادیان با من چه کرد و با دیگران چه خواهد کرد. تمام این تعریف ها به دستور ادیان انجام شد و من تصمیم گرفتم که اگر دوباره آلوده بشم به تحریف واقعیت ها، خودم به زندگی خودم خاتمه بدم. آقا، ولی امر مسلمین شما هستید، امروز امیر مؤمنان شما هستید و مقابله با تحریف و دروغ و سیاه نمایی بزرگترین انتظار من از شماست. من این فیلم رو برای وارث رسول الله تهیه کردم، برای دادخواهی از اون تهیه کردم. درخواست من از شما اینه که به این همه ظلم و بی‌عدالتی که بیش از پیش متوجه چهره اسلام و حکومت اسلامی شده پایان بدید. بستنید.